जीवन डगर ये चलती ही जाती है अरमान ये सबको दे जाती है जीवन डगर ये चलती ही जाती है अरमान ये सबको दे जाती है آنا بیا صبحونه اومدم آبجی दे जाती है दीप चाहत के दिल को दे जाती है दस्तक दिल की चौखट पे ये दे जाती है این چیه؟ بازم نون خالی گذاشتین؟ میدونین من نون خامه‌ای دوست دارم. باشه روز تعطیل درست میکنم الان دیرم شده همیشه همینو میگین. راستی گوش کن من امروز دیر برمیگردم یه چیزی واسه شام درست کن باشه چرا دیر برمیگردین؟ آصف ترفیع گرفته و تو شرکت براش جشن گرفتن همین که اینطور شما بیرون عشق و صفا و من تو آشپزخونه برم غذا بپزم. نه خیر خانم نه من این کار آشپزخونه رو انجام نمیدم. باشه اصلا نخواستم کار کنی سر را یه چیزی میگیرم این شد حرف حساب. خب واسه همین حرف قشنگ 500 روپیه بده. برای چی؟ دیروز بهت پول دادم آره ولی خب لازم میشه. در ضمن تو کالج فقط من خسیسم. دوستام اینقدر پول خرج میکنن و من همیشه جلوشون شرمنده میشم. میدونی روزهای آخر ماه یه ذره پول تو جیبی بهم بده. آدمای بزرگ هزینه های بزرگ تو خودتو با اون دخترها مقایسه نکن شکر خدا رو به جا بیار که همیشه حواسش بهت بوده تو کالج به این بزرگی درس میخونی و لباسای خوب میپوشی و هر چقدر در توانمه برات انجام میدم یه خورده حساب شده خرج کن حالا دیگه میرم و در ضمن یه چیزی درست کن برای اینکه این آخرین پول من بود دیگه نمیتونم چیزی بیارم شبم دیر میام فعلا خداحافظ. راستی درم پشت سرم ببند شرایط خوب نیست باشه چشم میبندم. مگه چه گنجی تو این خونه است که کسی ببره؟ دیدی رسیدی؟ برو اونور بیا هانا خیلی دیر شده من باید برگردم لطفا نه بابا دیر نشده حالا که اومدی باید بشینی و چایی هم بخوری نه چایی نه فقط آب برام بیار بدو دخترم بدو آب بیار این کیه؟ آنا همیشه راجبش حرف میزنم اوه ماشاءالله خیلی خوشگله ماشاءالله خب بشین امروز مراسم خیلی بهم خوش گذشته آقا احمدو دیدی؟ چه جوکای خوبی میگفت خدای من اون جوکای باحالو از کجا میاره؟ آره دقیقا ممنونم الان اجازه هست؟ اینجوری نمیشه چایی بخور بعد برو آهان پس آصف شمایین. شما تعفی گرفتین؟ مونا ازتون خیلی تعریف کرده منم در مورد شما خیلی شنیدم. امروز بالاخره تونستم شما رو ببینم. واقعا؟ راجع به من چی بهش گفتی؟ پس یه کاری یه روز ایشالله میام بریانی دستپخت شما رو میخورم غذا پختن رو بلد نیستم ولی غذا خوردن چرا؟ تو این کار منم خیلی حرفه‌ایم من که تخصص دارم. خیلی دیر شده از خونم زنگ زدن الان دیگه باید برم خیلی بد شد که نه چای خوردی نه شربت یه روز دیگه ایشالله کی دوباره هر میای؟ وقت شما بریانی پختین کی اینطور؟ یعنی از فردا این پروژه رو شروع کنم؟ هر روز سلام میدونیم خب دیگه خداحافظ مواظب خودتون باشین چیزی خوردی؟ آبجی شما 500 روپیه داده بودین نه 5000. همون صبح خرجش کردم و شما نکردین که واسه آبجی کوچیکتون یه چیزی بیارین. راستی سرتون شلوغ بوده. آبجی دیگه کیلویی چنده؟ تو فکر کردی من واسه آبجی کوچیکم هیچی نیاوردم واسه برگر مخصوصی که دوست داشتی آوردم به به قربونه روی ماهت برم آبجی.
سلام علیکم. علیک السلام. چشمم روشن، حالتون چطوره؟ کاملا خوبم. از کجا میای؟ من خونه دوستم بودم، از همونجا اومدم. این ماشین مال خودتونه؟ آره، چطور؟ هیچی، همینجوری پرسیدم. راستش آبجی هیچ وقت با ماشین شرکت نیومده بود. این ماشین شرکت نیست، ماشین شخصی خودمه. زیباست، درست مثل خودتون. چقدر دیوونم. بیاین، بفرمایین داخل، بفرمایین. مونا کجاست؟ حتما تو مقرشه، مقر مولا تو مسجد، و آبجی هم تو آشپزخونه. آبجی، آبجی. چیه؟ سورپرایز. وای، خیلی خوشگله. میدونی منم الان یادت بودم. ببین دیگه، دل به دل راه داره. تعارف نمی‌کنی بشینم؟ بفرما بشین. ببین، امروز بدون غذا خوردن نمیذارم باشه بری. باشه، حالا بیا اینجا بشین. بشین. حالا چشاتو ببند. لطفا ببند دیگه. چی کار میکنی؟ حالا تو چشاتو ببند. چرا؟ ده تو ببند. آه، ببند دیگه. باشه. کامل ببندی یا نباید چیزی ببینی. باشه؟ تقلبم نکن. حالا میتونی چشاتو باز کنی. این چیه؟ حلقه نام زدیمونه دیگه. آها، پس این سورپرایزت بود؟ این سورپرایز بوده؟ برنامه بزرگی ریختین، اونم بدون من؟ ای بابا، بیا اینجا کنارم. بیا دیگه. در واقع من و آصف ما دوتا میخوایم ازدواج کنیم. یهویی به من هیچی نگفتین. در واقع ما فقط برنامه‌شو داشتیم، ولی آصف امروز یهویی منم متعجب کرد. یهویی 2 سال با هم دوستیم. راستشو بگم، اگه بعد فوت همسرم تو کنارم نبودی من نمیتونستم کنار بیام. تو به هم امید به زندگی دادی و منو دوباره به سمت زندگی کشوندی و بالاخره ازدواج میکردیم. فکر کردم چرا زودتر نکنیم و میدونی که خیلی سورپرایز دوست دارم. آره میدونی. آنا، من میرم خونه یه خاله. اما چرا؟ سویتا زنگ زده بود، میگفت 2 روز بیمارستانه. فکر کنم خیلی مریض شده بوده. تو هم میری؟ نه خیر، من علاقه ندارم روز تعطیلمو خراب کنم. در ضمن من بهت روک و راست میگم، من از این کارا خوشم نمیاد. دختر نادون، این چه حرفیه؟ بیا در پشت سرم ببند. شما چی شده؟ چرا انقدر مضطربی؟ نه من فقط همینجوری. نمیگی بیام داخل؟ آره بفرمایید داخل. مونا کجاست؟ آبجی
آبجی که رفته خونه خالمون یه خورده مریض شده. من میرم براتون آب بیارم. بله حتما ثوابتون میشه. آخ. معذرت میخوام. من الان تمیزش میکنم. نه اشکال نداره. آب زود خوش میشه، چیزی نیست. الان تمیزش میکنم. ای بابا خودش خوش میشه. بیاین. ای بابا اب نداره، مشکلی نیست، اشکال نداره. مشکلی نیست، من میرم. مونا هم که نیست دیگه. من که هستم. ساعتتون چقدر قشنگه، گرون به نظر میرسه. بله از دبی خریده بودم. آره. یه چیزی ازتون بپرسم. بله. شما اینقدر جذابین، پولدارم که هستین، خیلی راحت میتونستین یه دختر خوشگل و پولدار رو بگیرین، ولی چرا آبجی منو انتخاب کردین؟ من و مونا خیلی همو میفهمیم و اونم خیلی مراقبمه. دیگه فکر کردم به بهتر از اون نمیتونم پیدا بکنم. حتی منو؟ شوخی میکنم. شما خیلی عجله کردین. اما حالا دیگه نمیشه کاریش کرد. ولی اشکال نداره، خواهرزنم خانواده یادم. من خواهرزنیتون نیستم، ولی میتونم خانواده‌تون بشم. خیلی بامزه‌ای. دارم فکر میکنم بعد از ازدواج چطوری میگذرونین. رفتار آبجی یه جوریه، یه لحظه آبه و یه لحظه آتیش. گاهی اوقات انقدر آتیشی میشه که تموم خونه رو روی سرش میذاره. بعد از فوت مامان و بابام اون رفتارش اینجوری شده. بیچاره. در کل نرماله، اما گاهی کنترلش از دست میده. داری راست میگی؟ اینجوری که به نظر نمیرسه. یه خواهرشو میشناسه نه؟ من ازش مراقبت میکنم. اما مونا هیچ وقت نگفته. تو شرکتم ندیدم با کسی بد رفتاری داشته باشه. میدونی چه میگم؟ چون آبجی دارو مصرف میکنه. در کل که نرماله، فقط گاهی اینجوری میشه. شما واقعا خیلی ساده این. راستی شما به آبجی در این مورد چیزی نگینا. من یهویی از دهنم در رفت. به نظرم نباید بهتون میگفتم. نه ایراد نداره، بالاخره باید میفهمیدم دیگه. حالا این حرفا رو ول کنین. بهم بگین چایی میخورین؟ من براتون درست میکنم. از شما که همین انتظار میشه. داشت غذا که گیرمون نمیاد. خب اینو بهم بگین که به جز بریونی دیگه چه غذایی دوست دارین؟ غذاهای چینی هم دوست دارم. غذای چینی؟ منم خیلی غذای چینی دوست دارم. واقعا؟ پس حل دیگه. من یه روز شما رو رستوران چینی مورد علاقه میبرم. باور کن غذاهاش خیلی خوشمزه هستن. آره خوبم. شما چطورین؟ فقط به یادتون بودم، واسه همین زنگ زدم. با کی حرف میزنی؟ باشه، من بعداً بهتون زنگ میزنم. خداحافظ. با کی حرف میزدی؟ با آصف حرف میزدم. اذیت میکنی؟ واقعا بگو با کی حرف میزدی؟ با کسی حرف نمیزدم. یکی تو زندگیت مگه نه؟
ببین، پس اگه هست خیلی خوشحال کننده است. تا وقتی شما توی زندگیم باشین من خوشحال نمیشم. چی گفتی؟ نه چیزه هم کلاسیم بود، داشتم با اون حرف میزدم. باشه اینا رو بی خیال. فردا تو مراسم حنای صبا چی میخوای بپوشی؟ من هیچ جایی نمیرم. از این فامیلای درو خوشم نمیاد. تا از جلوشون رد بشی تیکه انداختنشون رو شروع میکنن. من هیچ جایی نمیرم، حوصله‌شون هم ندارم. تو مگه حوصله یه چیزی رو هم داری؟ سلام. مونا بود؟ بله رفت؟ بله. میشه زنگ بزنم؟ نه چرا؟ من نمیدونم. جالبه واقعا. تو اینجوری مریضی، اون وقت اون تو رو ول کرده رفته مراسم؟ اون الان باید کنارت می بود. کاش شما میفهمیدین. اون به فکر من نه، به فکر خوشی خودشه. حالا پاشو من تو رو پیش یه دکتری ببرم. دارو بخوری یه خورده بهتر میشی. اینجوری به خاطر ضعف سرت گیج میره. پاشو، آفرین، پاشو. داروی من و شفای من فقط تویی. نمیتونم بدون تو زنده بمونم. اگه به دستت نیارم من میمیرم. این چه حرفیه میزنی؟ غذایی چیزی خوردی؟ وقتی اولین بار دیدمت همون لحظه دلم لرزید. از کجا میدونستم تو اینقدر زود تصمیم میگیری؟ این ممکن نیست. لطفاً تلاش کن بفهمی. منظورت چیه ممکن نیست؟ تو هنوزم همه چی دست توه. تو با آبجی حرف بزن، اون قبول میکنه. لطفاً. این چه حرفیه میزنی؟ من به مونا چی بگم؟ و چرا بگم؟ دارم بهت میگم این ممکن نیست. حرف منو بفهم لطفاً. پس درسته. از این به بعد با من حرف نزن. و در عدم نبود آبجی نیازی نیست اینجا بیای. من بمیرم یا زنده بمونم به شما چه؟ این چه حرفیه میزنی؟ گوش بده به من دیگه. نمیخوام به حرفت گوش بدم. نمیفهمی واقعا. دارم بهت توضیح میدم. آنا، تا الان خوابیده؟ آنا؟ این ساعت؟ این که مال آصفه. اما آصف اینجا؟ نه، این چطور ممکنه؟ حتما توهم زدم. اما این ساعت تو اتاق خوابش. خدایا من چه کار کنم؟ چرا با من این کارو کردی؟ بگو، مگه چی برات کم گذاشتم؟ چرا منو تو این موقعیت گذاشتی؟ من
من شما رو تو این موقعیت قرار ندادم. وقتی آصف رو دیدم کم کم عاشقش شدم. اما از کجا میدونستم که به جای خوشحالی من خوشحالی خودتو ترجیح میدی؟ به فکر خوشحالی تو بودم که تا الان ازدواج نکردم. اگه ازدواج میکردم پس کی مواظبت میبود؟ اما امروزم من از خوشحالی تو خوشحال میشم. نمیدونم این اتفاقات چطوری افتاد و کی افتاد. من نتونستم عشقشو ندید بگیرم. اگه ممکنه منو ببخش لطفا. انگشترتو بگیر. دیگه مال من نیست، مال آنست. آصف به چی فکر میکنی؟ ببین آبجی هم هیچ اعتراضی نداره مگه نه؟ دستم کن. چی شده؟ بله خانم. از کی داره گریه میکنه؟ از بس گریه کرد انرژی دیگه براش نمونده. تو کجا بودی؟ خب من تو آشپزخونه بودم. حالا باشه اینو ببر پوشکشو عوض کن، الان آصف میاد. ببینید چیه؟ نه بابا امروز نمیتونم برم خرید. این صبحانه نمیدونم چه شده، از صبحی داره گریه میکنه. ببین لطفاً بعداً بریم. ای بابا پسرم چرا گریه میکنه؟ چی شده؟ من بعداً بهت زنگ میزنم. چرا گریه میکنه؟ بیا خداحافظ. بغل بابا ببینم قربونت بشم. چی شده بابا؟ چی شده عزیزم؟ چرا گریه میکنی؟ چی شده؟ سلام علیکم. علیک سلام. منتظرت بودم. چرا گریه میکنه؟ نمیدونم چه شده، از بگیرش. صبح همش داره گریه میکنه. بیا آروم. پسرم آروم باش بابا. عزیز دلم جانم. خانم جان غذا رو بکشم؟ چرا از خانم میپرسی؟ از من بپرس. آره غذا رو بکش. چشم. اینم با الان خودت میرم. ببر. جانم بیا بغلم عزیز دلم. میخوای با هم بازی کنیم؟ آره. امروزه چطور بود؟ مثل همیشه شلوغ. کیه زنگ میزنه؟ راستش خواهرتونه خانم. از کی داره پشت سر هم زنگ میزنه. من بهش گفتم شما خونه نیستید ولی بازم داره زنگ میزنه. اینم ولکن نیست. سلام علیکم آبجی، شما چطورین؟ آره منم خوبم. آره اومده، خیلی وقت اومده. نه الان پیش دوستاش رفته، تو خونه نیست. چی میخواین بهش بگی؟ به من بگی من بهش میگم. آها نه منظورم اینه که آخر هفته یه جایی دعوتیم
پس شما یه روز دیگه بیاین. من بهتون میگم که کی بیاین. آره مواظب خودم هستم. شما مواظب خودت باش. چشم، خداحافظ. نمیدونم کی از شرش راحت میشم. چی رو شکستی دختر؟ چیه؟ وای این لیوان گرونه رو شکستی تو؟ چی کار کردی؟ خانم راستش چی راستش منهان؟ ضرر بزرگی زدی. الان کی پولشو میده؟ بابای تو؟ تکرار نمیشه خانم، اشتباه شد، منو ببخشید. چقدر اشتباه میکنی هان؟ چقدر اشتباه میکنی هان؟ به هم ضرر وارد کردی. از حقوقت کم میکنم. چی کار میکنی بابا؟ آروم باش. آصف ندیدی لیوان به این گرونی رو انداخت شکست؟ بابا چیزی نیستش که، بیچاره مریضه، ولش کن. اون مریضه، تو چرا نگرانشی؟ ها؟ تو گمشو از اینجا بیرون. چشم. داری چی کار میکنی؟ رو سرت بنشون. این آدم رو سرت سوار کن. رو سر سوارش کن و بنشون. به من که کسی گوش نمیده. سکندر بیا اینا رو جمع کن. بنفشه اوه چه تب شدیدی داره. بنفشه پاشو برات دارو آوردم. این دارو رو بخور. پاشو. آفرین. زود باش پاشو. بیا این دارو رو بخور، زود خوب میشه. زود خب بگیر. آفرین. دستتو باز کن. آفرین. یه قالب دیگه هم بخور. باشه. تو استراحت کن و نگران کارام نباش. کارا همیشه هست. اگرم خیلی حالت بد شد این داروها رو اینجا گذاشتم. 4 ساعت بعد دوباره میخوری. باشه؟ حالا استراحت کن. مدل لباسای جدید اومده. دارم میرم اونجا. یه خورده برای ما هم وقت بذار. ما هم اینجا آدمی. همیشه که کنارت هستم. دیگه چقدر وقت میخوای؟ باشه ولی زود برگرد. از الان نگو زود برگرد. در ضمن ممکنه دیر بشه. مثل زنای قدیمی نمیتونم تو خونه بشینم. نمیدونم از من چی میخوای. باشه عزیزم. راحت برو و لذت ببر. درست مثل زنای امروزی. باشه؟ منم مواظب خونه هستم. آره شما هم خیلی شوهر مظلومی. تو خونه این همه خدمتکاره. اگه کاری داشتی به یکیشون بگو. بنفشه هم هست. اگه غذا خواستی به اون بگو. غذاش خیلی خوشمزه است. اون بیچاره که مریضه. اصلا هم مریض نیست. واسه کار کردن داره فیلم بازی میکنه. بیچاره. حواست به کارت باشه.
اگه الان خانم خونه بود دوباره دعوا را مینداخت. راستش اشتباهی از دستم افتاد. اب نداره. واسم یه لیوان آب بیار. چشم. آخه We are coming to you from Southern California. That's right, downtown Los Angeles. It is opening weekend for the بفرمایید. Dodgers as we get ready for Game 1 of this three-game series, Giants and Dodgers. Hi again, everybody. I'm Dwayne Kuiper. Alongside me is Mike Krukow. ازتون ممنونم Great to be آقا. here at Dodger Stadium. What a great rivalry. Both teams واسه are چی؟ coming in with very nice records. دیروز برام دارو آوردین و حواستون بهم بود. They're hitting in the هر کی جای تو می بود همین کار را میکردم. بنفشه انسانیت هنوز نمرده. آره واقعا حق با شماست. ولی امروزه کی براش این چیزا مهمه؟ آدم فقیر انگار حق زندگی نداره. تو این دنیا همه حق زندگی دارن. یه چیزی بگم؟ All right, no Yasiel Puig. شما خیلی خوبین آقا. خدا بهتون سلامتی بده. Take you to our Comcast Sports Business تو هم خیلی دوست داشتنی هستی. درست مثل شاهزاده ها. Looking right into Dodger Stadium is اما شاهزاده که نیستم. Game 1 of this three-game series. Our game time weather is presented by the Santa Cruz Beach Boardwalk. The Admission Free Boardwalk is open this weekend. Very comfortable 64 degrees and mid-80s. Winds are calm. The humidity is at 50%. ولی به نظر من که هستی. This is the home opener for the Dodgers, so as you would expect, a lot of pregame festivities. And they're not quite نه واقعیتش خیلی سرم شلوغ بود. داره دیگه چطوری؟ خاله چطوره؟ از طرف من بهشون سلام برسون. حتما بهتون سر میزنم باشه؟ حتما. خدافظ. به این دوستات که زنگاشون تمومی نداره. راجب دوستای خودت چه نظری داری خانم؟ آصف، من یه خواهشی ازت داشتم. من 500,000 روپیه میخوام. 500,000؟ خیر باشه. این همه پول چی کار داری؟ من انگشتر الماس میخوام. میدونی دیروز تو مهمونی خانم مرتضایی اومده بود. همین که توی دستش دیدم دلم اصلا همونجا موند. لطفاً بهم 500,000 روپیه بده. اینقدر اذیت نکن دیگه. یه چک بنویس. باشه. من الان آنلاین به حسابت واریز میکنم. باشه، اما میدونی که پول به سختی به دست میاد. اما به هر حال تو خوش باشی ما هم خوش میشیم. این شد حرف حساب. واریز شد. بله خانم. مرسی. باشه، من تا چند ساعت دیگه میام. بعدا میبینمت. کجا رفته بودی؟
حالم یه کمی بد شده بود. رفتم تا حیاط هوای تازه بخورم. الو، آره میخواستم بگم اون پرونده رو امضا کردی؟ واقعا؟ جون منو قسم بخورین؟ به جون تو. درو باز کن. آصف، درو باز کن. ماما اون کجاست؟ کی کجاست؟ فیلم بازی نکن. تو خوب میدونی از کی دارم حرف میزنم. از تو این انتظار رو نداشتم. بیا بریم از اینجا. من هیچ جایی نمیرم. دختره بی حیا، بیا بیرون. بیا بیرون. بیا بریم از اینجا. دارم میگم بیا بریم از اینجا. اگه این بیرون نیاد پس من خودم رو میکشم. باشه، بهش میگم که بیاد بیرون. برو اون ور. خب برو اون ور. بنفشه منم. در رو باز کن. بیا. دختره بی حیا، ولش کن. چی کار داری میکنی؟ نکن، برو عقب. خجالت نمیکشی که تو اتاق شوهرمی؟ این لباس خواب همونی نیست که برای من آورده بودی؟ دزد، دختره دزد. دانا لطفاً ولش کن. داری مثل حیوان باش رفتار میکنی. اون بیچاره هم انسانه. خیلی دلت براش میسوزه؟ این بیچاره است. لباس منو پوشیده، کنار شوهر منه. از پشت بهم خنجر زده و تو میگی که این بیچاره است؟ تو رو که من تحویل پلیس میدم. دختری دزد، تو رو اینجوری نمیذارم. این دزد نیست. من خودم این لباسو با رضایت بهش دادم. آنا، به چه حقی؟ جواب بده. دروغگو، عوضی. خجالت نکشیدی کافیه فریبم دیگه. دادی؟ آنا، تو داری از فریب حرف میزنی؟ تو هم که فریب کاری؟ فراموش کردی؟ خواهر خودتو فریب داده بودی دختر؟ آصف، ببینین خدمتکار لیاقت تو رو نداره. لطفا این از خونه بنداز بیرون. از من اشتباهی سر زده. اگه اشتباهی کردم ازت معذرت میخوام عزیزم، ولی این از خونه بنداز بیرون.
من هیچ جایی نمیرم بدون شما. من بدون شما میمیرم. من هیچ جایی نمیرم. من تو رو میکشم. تو باید از این خونه بری. آصف اصلا اینجوری نیست. تو هیچ وقت قبولت نمیکنه. من هیچ جایی نمیرم. ولتون تو هیچ جا نمی‌کنم. نمیری، من همینجا نمیرم. میمونی کنار من. با یه زن نامحرم چطور میتونی بمونین؟ گناهه. گناه هست، واسه همین شرمندم. و کفاره این گناه هم میپردازم با عقد کردن باهاش. تو چطور میتونی به من خیانت کنی؟ درست همونطور که به خاطر تو به مونا خیانت کردم.